میگن که اولاد حضرت آدم زیاد شده بودن، 1100 چقدر عمر کرده بوده، اولاد زیاد شده بوده، زیاد در محضر او قال و قیل میکردن و آدم ساکت بود، هیچ ابدا حرف نمیزد. یک دفعه ملتفت شدم گفتم این همه شلوغ‌خواری ما میکنیم، پدر ما هیچ ابدا یک کلمه نمیگوید و همجور نگاه میکنه. تعجب کردم بابا شما هیچ ساکت ثابت اینجا نشستید، هیچ چی نمیگویی، ما این همه سر صداها میکنیم، این همه بازی ها میکنیم، این همه کارها میکنیم. حضرت آدم به اینا فرمود اون وقتی که جبرئیل ما را آورد به زمین به من فرمود اگه میخوایی برگردی به همون جایی که از اول بودی، به اون بهشتی که از اول بودی برگردی و اقلل کلامک یا اردت الرجوع الی ما جئت منه فاقلل کلامک،